با سلام خدمت همه دوستای عزیز. امروز در خدمتتون هستم با یه ویدیوی جدید در مورد اینکه میخوایم توش یه 10 تا روش بهتون معرفی کنیم که سریعتر چربی سوزی کنید و به لاغری دست پیدا کنید. قبل از اینکه این چند تا نکته رو یعنی 10 تا کلید رو خدمتتون عرض بکنم، یه نکته‌ای هستش که میخوام خدمتتون عرض بکنم و اون هم راجع به لطفی که به من دارید و پیام‌هایی که به من میدید هستش. بلخص توی اینستاگرام. البته حجم این پیام ها خیلی زیاد نیستش، نهایتا مثلا در بالاترین حجمش 50 تا مثلا پیام در هفته باشه. این پیام ها 3 تا مدل به من میان که متاسفانه برخیاشون رو نمیتونم جواب بدم. یک دسته دوستایی هستن که لطف دارن و ما رو قابل میدونن و میخوان برنامه غذایی و تمرینی بگیرن. خب من 3 جا کار میکنم و تو 2 تاش خیلی اکتیو هستم. واقعا دیگه وقت نمیشه که جواب این دوستا رو بدم و شرمندهشون میشن. یه سری دیگه از دوستا هستن که میخوان که براشون مکمل تهیه کنیم بفرستیم ایران، که خب این واقعا یه پروسه خیلی پردردسریه و واقعا از زمان ما هم خارجه. همین که من خب خیلی از محصولات داروخانه‌ای توی ایران رو خودم از نزدیک دیدم، یا واسه کسی گرفتم یا خودم حتی استفاده کردم، مثل حالا خیلی تبلیغی نمیخوام باشه BSN و اپتیموم و سلکور و اینها. واقعا کیفیتشون از اون چیزی که اینجا هست بهتره، چون که کیفیت محصولاتی که توی اروپا هست به خاطر خب اون ارزم به حضورتون که مانیتورینگ بیشتری که روشون وجود داره، قطعا چون تمیزتر هستن اندازه محصولات امریکا تاثیرگذار نیستن. خب میدونم که بخش اعظم محصولات داروخانه‌ای که تو ایران وجود دارن واقعا محصولاتی هستن که از امریکا وارد ایران میشن، حالا یعنی میان دبی و میرن ایران و اون راهاش رو نمیدونم. یه سری دیگه از دوستان هم در مورد چیزهای خیلی تخصصی سوال میپرسن، نمیدونم مینیسکیوز زانو، درد شونه، یا نمیدونم حالا مسائل جنسی و اینا. خب اونایی که جنسی و اینا رو باید برن واقعا به دکترای اورولوژی مراجعه کنن، و اونایی هم که خب در مورد استخوان‌بندی و نمیدونم دردهای مفاصل و اینا هست، بهتره که با یه ارتوپد و یه فیزیوتراپ مشاوره کنن، چون اطلاعاتی که از من بگیرن در اون زمینه خیلی اطلاعات کافی نیست. البته در مورد آسیب‌های ورزشی خب ما هم یه سری اطلاعاتی داریم، تو اگر برن دکتر هم راه صحیح رو هم راه درست رو پیدا میکنن. و اینکه خب مشکلی که وجود داره اینه که هر سوالی شما بپرسید الان من بنویسم توی گوگل، جوابش حتما یه چیزایی در میاد و به شما میگم، ولی اینجا هدف اینه که درست راهنمایی کنیم. به خاطر همون شرمنده اون دوستان میشن و فقط به دوستایی میتونم جواب بدم که سوالاتشون کوتاه هستش و در حدی هستش که من علمم و ارزم به حضورتون که داشته هام و دانسته هام به جواب اونها برسه. خب بریم سراغ 10 تا کلید چربی سوزی که قرار در موردش صحبت کنیم. کلید اول و مهمترین کلید مصرف آب هستش. خب میدونین که خون همه غذاها و بقیه چیزها رو توی بدن جابجا میکنه. حالا این آب، خون هر چقدر رقیق‌تر باشه و پر آب باشه، با فشار بیشتری توی بدن در جریان خواهد بودش و اینجا چربی ها رو میشکنه و باعث چربی سوزی. به علاوه اینکه این یه تلفیقی با کربن داره که یکم تخصصی حالا وارد اون نمیشم و باعث بخار شدن چربی ها توی بدن میشه. هر چقدر میتونید باید آب استفاده کنید و واقعا مصرف زیاد آب باعث قطع اشتها میشه، بالاخص قبل از وعده های غذاییتون و حین تمرین. قبل از وعده های غذایی اگر آب زیادی بنوشید قطعا اشتهاتون کمتر میشه و حین تمرین هم همینطور. راجع به آب این که خیلی بحث طولانی، حتی میطلبه که 10 تا ویدیو راجبش درست کنیم، اما اینکه آقا من چقدر آب بخورم، چند لیتر آب بخورم، اینا یه روشی رو بهتون میگم. حالا یکم شاید روش معمولی نباشه و اون هم توی رنگ ادرار هستش. کسایی که رنگ ادرارشون تیره هستش، یعنی به زردی یا نارنجی میزنن، اینها فوق العاده کم آب مصرف میکنن. باید رنگ ادرار کاملا روشن باشه. اگر که قصد چربی سوزی با آب دارید، انقدری باید آب استفاده کنید که رنگ ادرارتون کاملا به رنگ آب نزدیک باشه، یعنی یک کم کده. خب این تا حدی پس استفاده میکنید که رنگ ادرار به روشنی بزنه. در مورد آب و اینکه چه نوع آبی استفاده کنید، همین آب معمولی که وجود داره. برخص اینم بهتون بگم که از استفاده از چای‌های مختلف، حالا به جز چای سبز، خودداری کنید، چون که اینها
مدر هستن، یعنی آب رو میندازن از بدن بیرون. خب نباید اینجور چیزا رو استفاده بکنیم. چای‌ها و انواع نوشیدنی‌های قندی، اینم بهتون بگم همونطوری که آب زیاد بالاخره ارزم بزرگ فشار میاره، چربی‌ها رو میشکنه و اینها، آب‌هایی که توشون قند دارن مثل نوشیدنی‌های میوه‌ها، آب میوه‌ها و نمیدونم کلا و نوشابه‌ها و اینها، آیس‌تی‌ها، اینها خیلی سریعتر قندشون با همون فشار جذب بدن میشه. پس به هیچ وجه نوشیدنی‌های قندی استفاده نکنید. نکته دومی که باید خدمتتون عرض بکنم و رده دوم تو این 10 تا کلید داره، کاردیوی صبح و ناشتا هستش. یعنی که شما با شکم خالی برید کاردیو بزنید. حداقل هم در روز باید حداقل 30 دقیقه کاردیو بزنید. حالا اینکه کاردیو چیه، چه چیزایی رو بزنید، اگر نمیدونید بهتر راجع به این دیگه توی اینترنت سرچ کنید که چه حرکاتی رو بهشون کاردیو گفته میشه. پس کاردیوی ناشتا. چرا ناشتا؟ به خاطر اینکه شما طی شب خوابیدید و شکمتون خالی است، ذخایر گلوکوژنی بدن، اونهایی که انرژی به بدن میدن، خالی شده و وقتی که شما کاردیو بزنید و کالری از بدنتون بره، همه اون کالری از چربی های بدنتون گرفته میشه. نکته بعدی که تو رده سوم قرار میگیره و خیلی مهم و خیلی فراموش شده است، تقریبا جایی هم در موردش صحبت نشده، اینه که باید کسایی که البته خب ازدواج کردن و متأهل شدن اینو شاملشون میشه، رابطه جنسیتون رو یعنی سکس رو باید از شب به روز یعنی به صبح انتقال بدید. این خودش هم یک نوع کاردیو هستش. همین که شما وقتی که شب رابطه جنسی دارید، همه اون چیزهایی که قراره فعل و انفعالاتی که توی بدنتون شکل بگیره، هم برای چربی سوزی هم برای عضله سازی، رو وقتی که اون سکس قبل از خواب دارین تقریبا از دست میدین، به خاطر اینکه یه انرژی خیلی زیادی ازتون میره. خب یه بخش خیلی کمی هم توی ارزم به حضورتون اسپرم، آمینو اسیدها وجود داره، البته خیلی زیاد نیستش. خب بدن تا میاد که اینو ریکاوری کنه دیگه وقتی برای چربی سوزی نمیذاره. اما وقتی که این رو صبح انجام بدید، خب توی رابطه جنسی 5 تا 10 دقیقه‌ای اصولا حدود 300 کالری استفاده میشه که سرانجام داشته باشه البته این رابطه. اینجا خب هم چربی سوزی شما انجام میدین، هم یه کاردیویی زده شده و هم که بالاخره یه انرژی ازتون میره. پس بهتر که رابطه‌های جنسیتون رو به صبح انتقال بدین. نکته چهارم و عرضم به حضورتون که کلید واژه چهارم که خیلی مهم هستش، قطع همه ارزم به حضورتون محصولاتی هستش که با آرد مصنوعی تولید میشه. اینها یعنی چی؟ یعنی که آردی که نه اون آردی که توی روستا گندم رو آسیاب کردن یا جو رو آسیاب کردن، آردهایی که تاریخ مصرف دارن و مارکت ها فروخته میشن، این آردها همشون توشون یه ماده به اسم گلوتن دارن که قبلا در موردش توی ویدیوهای قبلیم صحبت کردم. گلوتن مثل یه آدانس میمونه که اون قسمت اسفنجی جذب همه غذاها توی معده رو میگیره و خیلی دیر هضم هستش. حتی یه جا شنیده بودم که یه تحقیقاتی توی یه دونه دانشگاهی صورت گرفته بود روی 40-50 نفر که حتی گاهن یک نون که با آرد مصنوعی تولید شده 9 روز هضمش طول میشه. خب این 9 روز خیلی وقت زیادی هستش. نکته بعدی که خدمتتون میخوام عرض کنم و کلید واژه بعدیمون هستش، مصرف قهوه تلخ قبل از تمرینه. یعنی که شما یه قهوه یعنی استفاده میکنید به عنوان حالا کافئین طبیعی که باعث این میشه که شما متابولیسم بدنتون، سوخت و ساز بدنتون زیاد بشه و چربی سوزی بکنید. خب کسایی که حالا تمرین نمیکنن، بهتر که البته تمرین و کاردیو کنن، میتونن قهوه رو از 1-2 تا بیشتر هم در طی روز استفاده کنن. اصولا یک فنجون 50 تا 75 میلی قهوه 100 تا 150 کافئین داره و خب یه سری چیزهای دیگه هم داره که سیاه مغزی های چربی سوز هم توش وجود داره. نکته بعدی قطع کربوهیدرات ها هستش. قطع کربوهیدرات ها بهتره که به صورت اگر که واقعا جدی دیگه وقتتون کمه، چون اکثر کسایی که میخوان چربی سوزی کنن همیشه میگن که من توی 2 ماه 3 ماه دیگه چربیام از بین بره. بهتره که تقریبا به بالای 70% و اینها قطع بشه. کربوهیدرات هم به مثلا نون و گندم و برنج و نشاسته و چیزایی که کربوهیدرات هستن هم باز میتونید توی اینترنت سرچ کنید. قطع کربوهیدرات ها از ساعت 16 یعنی 4 عصر به بعد کاملا باید قطع بشه. یعنی تا اگر شما میخواین یک کربوهیدراتی هم بخورید و اینها
یه تیکه نون میتونه باشه، نمیدونم یه بیسکویت های برنجی هستش یا ذرتی هستش، اینا رو استفاده کنید. اینا قطعا باید قبل از ساعت 4 باشه، چون از ساعت 4 به بعد هم هورمون کورتیزول خیلی فعال میشه، اون هورمون بدی که نمیذاره بدن چربی سوزی کنه، هم این که دیگه به ساعت‌های اسلیپ بدن، خواب بدن نزدیک میشین و یواش یواش دیگه بدن اون متابولیسم قبل از ساعت 4 رو نداره. خب قطعا اینها ذخیره میشن به صورت چربی، چون بدن وقتی که توی فاز چربی سوزی هستش اولین نیازی که داره نیاز کربوهیدرات هستش و قطعا بدن همه چیز رو با آنزیم ها، اصلا وجود آنزیم ها این هستن که طبق نیازش تغییر میده و جذب. یعنی یه موقع اگر بدن پروتئینش کم باشه شما کربوهیدرات هم بگیرید، اون قسمتی که پروتئینی هستش رو زودتر جذب میکنه. پس اگر که ساعت 4 به بعد شما توی فاز چربی سوزی از کربوهیدرات ها استفاده کنید، قطعا بخش اعظمش جذب بدنتون میشه. نکته بعدی و کلیدواژه بعدیمون استفاده از مکمل ها هستش. خب مکمل ها یک بخششون واقعا ضرر دارن، یک بخششون واقعا نیاز هستن و اونایی که ضرر دارن حالا تو چه افرادی ضرر دارن، تو چه سنی، تو چه لول هایی، اونا رو بعدا در موردش یه ویدیو میسازیم. اما مکمل هایی که توی این کلید واژه هامون قرار گرفتن و واقعا به چربی سوزی کمک میکنن و تبلیغاتی نیستن، محصولات تبلیغاتی نیستن و محصولاتی هستن که واقعا تاثیرگذار هستن، L-کارنیتین و کافئین هستش. L-کارنیتین و کافئین رو میتونید از داروخونه ها تولید کنید. تقریبا اینکه واسه کدوم شرکتی بهتر و اینا مهم نیست توی داروخونه. تنها چیزی که برای ما مهم هستش اینه که اون میلی گرمی که باید رو در طی روز استفاده کنید. مشخصات محصولات توی لیبلاشون وجود داره. شما باید در روز 3 گرم الکارنیتین استفاده کنید، یعنی 3000 میلی گرم اگر که میخوان چربی سوزی سریع داشته باشین، و 200 میلی گرم کافئین، یعنی تقریبا 0.2 گرم. 200 میلی گرم کافئین یعنی وقتی که مکمل رو میگیرید اگر که روش زده 100 میلی گرم، 2 تا، اگر روش زده مثلا 400 میلی گرم نصفش میکنید. 200 میلی گرم کافئین و 3 گرم یعنی 3000 میلی گرم الکارنیتین میتونید به عنوان مکمل استفاده کنید. نکته بعدی که در موردش میخوام صحبت کنیم و کلیدواژه بعدیمون هستن این هستش که قندها و شیرینیجات باید کلا قطع بشن. خیلی جاها شنیدم که میگن نمیدونم شکلات تلخ، نمیدونم کاکائوی تلخ چربی سوزی میکنه اینا. بله، یک سری از کاکائوهای تلخ چربی سوزی، منتها اینقدر بازار مارکتینگ الان گرمه و اینقدر از چیزهای مختلف برای تلخ کردن و شیرین کردن چیزهای مختلف استفاده میکنن که خب من بهتون توصیه میکنم هیچ چیزی که مزه شیرین داره، حتی میوه ها رو استفاده نکنید. پس تمام قندها و شیرینیجات رو هم بایستی که قطع کنید. این که میگم قطع کنید 100% است، یعنی شما در هفته یک بار میتونید حالا یه فراری داشته باشید و استفاده کنید، ولی هر چقدر که بیشتر به این برنامه مقید باشید قطعا جواب بیشتر میگیرید. نکته بعدیمون قطع نمک معمولی، یعنی سدیومی که توی مارکت ها فروخته میشه و جایگزین کردن این. یعنی من ازتون نمیخوام نمک نخورید، نمکتون رو میخوام تعویض کنید، به جاش نمک دریایی استفاده کنید. نمک دریایی علاوه بر این که عرضم به حضورتون که خب اون معایب نمک معمولی رو نداره، ایجاد انرژی هم میکنه. یعنی شما اگر قبل از تمرینتون از نمک دریایی استفاده کنید حتی قدرت هم پیدا میکنید برای تمرینتون. پس نمک دریایی رو با نمک معمولی تعویض میکنید. فکر میکنم که نکته آخرمون باشه، اگر که بعدا حالا ویدیو رو نگاه میکنم کم بود بهش اضافه میکنم، این هستش که یه چنج دیگه، یه تعویض دیگه هم داشته باشیم باید، اونم اینه که همه روغنامون، یعنی انواع خامه ها، کره ها، روغن آفتابگردون و ذرات گلدن و فلان، اینا همه رو باید با روغن زیتون عوض کنیم. روغن زیتون علاوه بر اینکه قطع اشتباه و ایجاد سیری توی بدن میکنه به خاطر تاثیراتی که باز روی آنزیم های معده داره، حتی بلاکر میگن به روغن زیتون، یعنی میبنده. یه حالت دیگه ای هم که داره، مثل این برای مهره ها و اینها خیلی خوبه، مثلا زانو و کمر، چون افرادی که با اضافه وزن مواجه هستن مدام بدنشون و مهره هاشون رو به خاطر کشش زمین توی فشار قرار میدن. خب این افراد میتونن از روغن زیتون استفاده کنن، یعنی کسایی که میخوان تو فاز چربی سوزی قرار بگیرن باید روغن هاشون و چیزهای چربشون رو با روغن زیتون عوض کنن، چون که
هم قطع اشتها میکنه، هم بلوکر هستش یعنی اشتها رو کم میکنه، هم اینکه یه محافظتی میکنه از اون مهره های که ارزم به حضور ستون فقرات و حتی زانوها و همه اتصالات استخوانی بدن. یعنی یه حالتی تقریبا مثل اون روغنی که توی سوپاپ ماشین هستش داره. این 10 تا نکته‌ای بودش که به عنوان 10 تا کلید امروز براتون توی این ویدیو خواستم بگم. امیدوارم که به کارتون بیاد، امیدوارم که هر جا هستین موفق باشین. یه ویدیو هم انشالله آینده میذارم در مورد 10 تا نکته برای چاقی، یعنی اون دوستا رو هم فراموش نکردم. امیدوارم که همونطور که گفتم همیشه سلامت باشید، ورزش کنید، شاد باشید. اگر که سوالای کوتاه داشتیدم قطعاً یعنی باعث افتخار دارم اگر بتونم جواب بدم. امیدوارم که هر جا هستید، امیدوارم و زیاد گفتم موفق و پیروز باشید. شب و روزتون هم خوش باشه. با امید دیدار.